نواز داشتن بار برگو اون طرف بسیار بد خواهر نواز چادر بگر اللهم صل على محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل مور بیده آقای احسان کم چادر از کی بود؟ نوازم خاک تک بده امو چیز شده کجاش تک چیزی ده کجاش گیرسکی بود خیلیتیش عزیز خیلیتیش هسته؟ خواسته اشته خیلیتیش پیت نه دیگه مزمان نه زوریا کس بله شما صبر Acı bu davet bir kere davet çayı. باش رو جای پیدا نه یک دنه دم خواهش بدین که اجاقام تاش نه یک دیگه هم بده زیده اور بیاد یعنی قدر پیشه سنه شده باشد نه یا نیلو دیگه یک نیلو نه یا سبب یا جانو حالا این خاکاش نموش چیز نیشته وين بيخن زلايت خيل راحت تمشى بچو بيلو مش نور پیدا محمد ابراهیم جهت شادی ارواح طیبه شهدا اموات اخص سنوات گفته در این دیار و بالاخص این مرحوم مغفور تازه گذشته محمد محب علی صلوات نهد اللهم صل على محمد و آل محمد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما
القدر خير من ألف يا محب علي ابن محمد إبراهيم اسمع افهم اعلم يا محب علي ابن محمد إبراهيم هل أنت على العهد الذي فارقتنا عليه ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العلی العظیم. جهت آمرزش اموات اخصا مرحوم مغفور تازه گذشته محب علی رحم الله من قرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص ومع الصلوات لأهل التقوى واليقين والجنة للموحدين والنار للمشركين ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد قال الله الحكيم في كتابه الكريم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله و إنا إليه راجعون. در گذشت مرحوم مغفور تازه گذشته را اصالتا از جانب خودم و نیابتا از جانب حضار حاضر در اینجا خدمت وابستگان، بازماندگان و فرزندان آن مرحوم تسلیت عرض می نمایم. ثانیاً از تشریف فرمایی و از همدردی تک تک شما عزیزانی که از دور و نزدیک در تشییع پیکر این عزیز تشریف آوردین اصالتا از جانب خودم و نیابتا از جانب وابستگان این مرحوم مغفور از تک تک شما اظهار سپاس و قدردانی را دارم. انشاءالله خداوند به آبروی اهل بیت پیامبر، به آبروی زهرای مرضیه که این روزها ایام فاطمیه است، ایام شهادت حضرت زهرای مرضیه است، این عزیز تازه گذشته را و تمام اموات شما را با اهل بیت عصمت و طهارت محشور بگرداند و از سر تقصیراتش درگذرد. صلوات نهاد. مسئله مهمی که بعد از مرگ برای آدم پیش می آید مسئله حساب کتاب است. آنچه که آدم در این دنیا انجام می دهد وقتی از این سفر و در این سفر راهی شدیم و راهی این سفر شدیم شروع حساب کتاب است. این عزیزی تازه سفر کرده سالهای سال در کنار شما زندگی کردن، با شما مراودت و رفت آمد داشتن، دوستی کردن، خدمت شما عرض کنم پول و پلچک و پلوان شریک بودن، آب شریک بودن، همه عزیزانی که با این عزیز رفت و آمد داشتن. امیدوارم که این عزیز را مورد عفو و بخشش قرار دهد و حلال کنید. حدیث داریم قبل از آنه که اگر میخواهید خدا شما را ببخشد شما باید بخشنده باشید. کسانی که در کنار شما بودن امروز نیستن آنها را ببخشید تا خداوند متعال از سر تقصیرات همه ما و شمایی که بخشیدیم بگذرد و خود مورد عفو خداوند واقع شویم. اگر حقی در گردن این عزیز دارید از همه اولتر باید برای این عزیز ببخشید
و اگر خدمت شما عرض کنم احیانا دین هست به فرزندان این عزیز نبخشیدین، به فرزندان این عزیز حتما مراجعه کنید که مبادا این عزیز از شما مدیون باشد و شما نه ببخشین و نه دنبال دینش باشین که گردن این بنده خدا بسته می شود. یک. ثانیاً عزیزانی که بلدن بعد از اینجا که رفتن نماز وحشت فراموش شما نشود. نماز وحشت قبر. نماز وحشت چگونه هست؟ نیت میکنید 2 رکعت نماز وحشت قبر برای فلانی و جا میبرم قربتن الله. اگر نام این کس نگفتیم خیرت با قربتن الله تکبیرت الاحرام میگیم مثل نماز صبح. فقط تفاوتش اینه که بعد از سوره حمد جای قل هو الله احد در رکعت اول آیت الکرسی میخوانیم. آیت الکرسی همون الله لا اله الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم الی آخر. و در رکعت دوم در جای قل هو الله احد 10 بار سوره انا انزلنا رو میخوانیم. روی دیست رکوع سجده. بعد از سجده میگی خدایا ثواب این نماز را به قبر فلانی محب علی ابن محمد ابراهیم برساند. این نماز وحشت. خدمت شما عرض کنم که مسئله دیگر مانداج است. نه دیگه فاتش آره امشو 6 فصله میرسیم 6 فصله بعدا اعلام. آره فاتح این مرحوم انشالله بعدا اعلان خواهد شد. جهت شادی ارواح طیبه شهدا اموات اخصا مرحوم مغفور تازه گذشته رحم الله من اعاد الفاتحه مع الاخلاص و السلام. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن يلا انا بورد شمول خلافت النفس دروازه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف Saya Gus korna apa bayar? Saya Khudafis. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار Vazifet el-Nawaz Azmaim Gus. وتصير الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون جهة والتشرات أخسر مرهوم مغفور ممدود من الزياد رحم الله من قرأ الفاتحة بنية غفرانه مع الإخلاص ومع السلام. اللهم صل على محمد. بسم الله اللهم ارحمه واحشره مع الصلحاء والأبرار والأئمة الأطهار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. وتوقف الفساد جل ذكاء
وقتی گرانه‌های شما عزیزان را میگیره انشاءالله خداوند اموات شما را ایام فاطمیه است اموات شما را خداوند ببخشد بیاموزد زحمت کشیدید اینجا خدمت کردید حضور به هم رسید انشاءالله تا به شما اجر بفرمایند صلوات بفرمایید. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة لأهل التقوى واليقين والجنة للموحدين والنار للمشركين ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وحبيب العالم حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد صلوات وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه الكريم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. خداوند بزرگ در قرآن می‌فرماید کسانی که به اون مصیبت وارد شد عزیز را از دست داد میگویید انا لله و انا الیه راجعون. ما از خداییم به خدا برمیگردیم. چگونه از خداییم به خدا برمیگردیم؟ در واقع فلسفه تمام ابعاد زندگی انسان‌ها در این آیه نهفته است. ما از خداییم و به خدا برمیگردیم. آیه دیگر در قرآن هست که خدا می‌فرماید و خلقناه بمثله ما انسان‌ها را از گل آفریدیم. یا می‌فرماید که ما از روح خودمان و روح انسان‌ها نمی‌گیریم و الجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وقنا عذاب النار وعذاب القبر بحق محمد صلى الله عليه وآله سيدنا الطاهرين المعصومين الأطهار. اللهم اغفرهم وارحمهم واحشرهم مع محمد صلى الله عليه وآله طيبين الطاهرين المعصومين. سيما إلى روح المني المغفور المبرور المنظور بهذا صاحب القبر مرحوم مؤمن صفائي بثواب الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن خداوند روح معصوم معفور از همه روزها کنند بازماندگان بسیار شاد و خرم کنند انشاءالله. خداوند این معصوم مؤمن بایان معصومین و شهدای کربلا و شهدای شهیدان شازی پاسر علی علیه السلام این اینو میگم زیاد.
küçük kız farkına da yak rozenin kız. Kama. خداوند دیر مغفرت کنه جا مونا همه از مراجع و خشوع کنه انشاءالله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. صدق الله العلی العظیم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر سميرنا بحق محمد صلى الله عليه سميرنا يعني الرز ديك بركنا كنا مش نمشي خبا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات القلوب نشنفون هذا كثير خطأ ميديا بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك ولي الحسنات إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفرهم وارحمهم واغفرهم مع أئمة طيبين الطاهرين المعصومين سيما إلى روح المني المغفور المنظور المؤمن صاد صاحب القبر بثواب الفاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وعلى خداوند مغفرت کنه بیامون خداوند خوب کنه انشاءالله. خداوند رحمت کنه مغفرت کنه. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند یال پورا مغفرت کنه ببخشه بیامرزه انشاءالله. خداوند به خاطر همه یال قبور به خاطر ساید صبر ماتای هزمور جمعیت همه رو مغفرت کنه.